newspaper words with Persian meaning. واژه‌های روزنامه با معنی فارسی. I am gonna repeat 3 times each word. هر کلمه را 3 بار با شما تکرار میکنم. agree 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 موافقت کردن موافقت کردن موافقت کردن ban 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 تحریم کردن تحریم کردن cold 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 زغال سنگ زغال سنگ import import واردات یا هم وارد کردن import official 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 رسمی یا هم مامور official illegal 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 غیر قانونی غیر قانونی international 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 جهانی یا هم بین الملل pressure pressure فشردن pressure فشردن war war جنگ کردن جنگ کردن vote vote رای دادن suspend suspend به عقب انداختن suspend یا هم تعلیق دادن suspend side side به دادگاه خواندن به دادگاه خواندن side side concern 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 نگران بودن نگران بودن concern abuse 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 سوء استفاده کردن سوء استفاده کردن